سلام دوستای گلم، امیدوارم که عالی باشید. توی این ویدیو قراره که این قورباغه سبز بامزه رو با هم دیگه ببافیم. برای بافت این قورباغه‌مون ما به 3 رنگ کاموا نیاز داریم. 2 رنگ برای بدنه و 1 رنگ برای لباسش. قلاب شماره 3 نیاز داریم. قیچی لازم داریم. سوزن، مارکر، الیاف و چشم عروسک. کارمون رو با یه حلقه جادویی شروع می کنیم و 8 تا پایه کوتاه روی حلقه می بافیم. دوستای گلم توجه داشته باشید که من توی همه ویدیوهای آموزشی پترن رو بالای صفحه می نویسم. نخ آزاد حلقمون رو می کشیم و حلقمون رو جمع می کنیم. توی رج بعد میایم روی هر پایه یه دونه افزایش انجام میدیم و در انتهای رج تعداد پایه هامون 16 تا میشه. خب توی رج بعد طبق قانون گردبافی میایم یه دونه پایه ساده میبافیم و یه دونه افزایش انجام میدیم. در انتهای این رج ما 24 تا پایه خواهیم داشت. میایم یه رج با همین 24 تا پایه به صورت ساده میبافیم. بعد ما رنگ سفید رو هم اضافه میکنیم به بافتمون. به اون بالا هم مینویسم براتون که کدوم قسمت های سفیده، کدوم قسمت های سبزه. دقت کنید. رنج من میام 10 تا پایه ساده میبافم به رنگ سبز، 4 تا سفید میبافم و 10 تا سبز. توی این رنج میام 9 تا پایه ساده به رنگ سبز میبافم. اینجا میام توی این پایه یه دونه افزایش انجام میدم، به این صورت که یه دونش رو با رنگ سبز میبافم، پایه افزایشم رو با نخ سفید میبافم. بعد میام 4 تا پایه کوتاه میبافم روی همون سفیدام. توی این پایه مجدد افزایش انجام میدم به همون شکل قبلی، یعنی میام یه دونش رو سفید میبافم، پای افزایشم رو سبز میبافم. در ادامه 9 تا پایه کوتاه میبافم و در انتهای این رج ما 26 تا پایه خواهیم داشت. توی رج بعد ما باز هم افزایش داریم، به این صورت که 5 تا پایه ساده میبافم، یه دونه افزایش انجام میدم، 3 تا پایه ساده با رنگ سبز میبافم. از اینجای کار به بعد رو با رنگ سفید میبافم و 4 تا پایه کوتاه میبافم، یه دونه افزایش انجام میدم و بعد 3 تا پایه کوتاه میبافم و رنگ سبز رو وصل میکنم. ادامه بافتم رو با رنگ سبز انجام میدم، 3 تا پایه کوتاه میبافم، یه دونه افزایش انجام میدم و 5 تا پایه کوتاه میبافم. در انتهای این رج ما 29 پایه خواهیم داشت. رج بعدی رو با همین 29 تا پایه میبافیم. توی این رج کارمون رو با رنگ سبز شروع میکنیم. 10 تا پایه کوتاه میبافیم. در ادامه 9 تا پایه کوتاه با رنگ سفید میبافیم. در آخر 10 تا پایه کوتاه با رنگ سبز میبافیم. در انتها 29 تا پایه خواهیم داشت. چشم ها رو بین رج 4 و 5 با 2 پایه فاصله از رنگ سفید وصل میکنیم. آموزش این کاور فندک قارچی رو توی کانال یوتیوبم گذاشتم. اگه مثل من از چشم‌های واشردار استفاده می‌کنید، حتما پشتش رو بسوزونید. توی رج بعد کارم رو با رنگ سبز شروع می‌کنم. 4 تا پایه کوتاه می‌بافم، یه دونه کاهش انجام میدم، 4 تا پایه کوتاه می‌بافم. رنگ سفید رو وصل می‌کنم، یه دونه کاهش انجام میدم، 4 تا پایه کوتاه می‌بافم، یه دونه کاهش انجام میدم و 2 تا پایه کوتاه می‌بافم. با رنگ سبز ادامه میدم، 2 تا پایه کوتاه می‌بافم، یه دونه کاهش انجام میدم، 3 تا پایه کوتاه می‌بافم و یه دونه کاهش انجام میدم. در انتها ما 24 تا پایه خواهیم داشت.
توی رج بعد میام 9 تا پایه کوتاه با رنگ سبز میبافم، 8 تا پایه کوتاه به رنگ سفید و 7 تا پایه کوتاه به رنگ سبز. توی رج بعد 3 تا پایه کوتاه، یک کاهش و 4 تا پایه کوتاه رو با رنگ سبز میبافم. یه دونه کاهش، 3 تا پایه کوتاه، یه دونه کاهش و یه دونه پایه کوتاه رو با رنگ سفید میبافم. 2 تا پایه کوتاه، یه دونه کاهش و 3 تا پایه کوتاه رو با رنگ سبز میبافم. در انتها 20 تا پایه خواهیم داشت. توی رج بعد میام 9 تا پایه کوتاه با رنگ سبز میبافم. 5 تا پایه کوتاه با رنگ سفید میبافم. 6 تا پایه کوتاه با رنگ سبز میبافم. توی رج بعد دیگه از کانوای سفید استفاده نمی‌کنیم. کل بافتمون تا انتها با کانوای سبز خواهد بود. میام یه دونه پایه کوتاه میبافم و این پترن رو 6 بار تکرار میکنم، یعنی یک پایه کوتاه، یه دونه کاهش. دونه آخرم رو هم یه دونه پایه کوتاه میبافم. در انتهای این رج ما 14 تا پایه خواهیم داشت. خب تو این قسمت میام داخل عروسکم رو پر میکنم با الیاف. هیچ وقت یهو یه حجم زیادی از الیاف رو داخل عروسکتون نکنید. کم کم اضافه کنید و عروسکتون رو فرم بدید. یواش یواش. توی رج آخر من میام 7 تا کاهش انجام میدم. نخمون رو میچینیم. اگه احساس میکنید که عروسکتون باز نیاز داره که الیاف داخلش قرار بدید، توی این قسمت اضافه کنید. دونه هامون رو جمع میکنیم. اینم از تن و بدن و هیکل و همه چیز قورباغمون. خب تو این قسمت ما میایم یه دهن برای عروسکمون میدوزیم. توی رج هفتم 1 2 3 4 5 6 7 سوزن رو از حد فاصله بافت سبز و سفیدمون توی رج هفتم میاریم بیرون. کامل نمیکشیمش و میایم دوخت زنجیره‌ای انجام میدیم. به همین شکل مرز بافت سفید و سبزمون رو دوخت زنجیره‌ای میزنیم. خب دهن ما به این شکل در اومد. یه خط مرزی بین این قسمت مشخص شد. دست چپ رو در رج ششم سمت چپ با 3 تا پایه فاصله از دهان نخ رو وصل میکنیم و میبافیم. 19 تا زنجیره میزنیم. روی پایه های پشتی زنجیره هامون از پایه دوم شروع میکنیم و یه دونه پایه حبابی میزنیم و بعد 17 تا پایه خوابیده میبافیم. نخ رو میچینیم و پشت کار پنهان میکنیم. توی رج ششم مثل همون دست راستمون توی رج ششم 3 تا پایه فاصله از دهنمون 1 2 3 4 5 6 1 2 3. برای بافت دست راست به 21 عدد زنجیره نیاز داریم. پایه اول رو نگه میداریم و از پایه دوم شروع میکنیم و یه دونه پایه خوابیده میبافیم. بعد متناسب با پایه حبابیمون 2 یا 3 تا زنجیره میزنیم. 2 تا پایه رو نمی بافیم، از پایه سوم شروع میکنیم و بقیه پایه ها رو پایه خوابیده می بافیم.
نخمون رو میچینیم و مثل دست چپ پشت کار مخفی میکنیم. خب اینم از دستامون. میتونه الان تنابم بزنه با این دستاش. خب برای پاهاش کارم رو با 11 تا زنجیره شروع میکنم. پایه اول رو نمی بافم، از پایه دوم شروع می کنم و یه دونه پایه خوابیده می بافم. حالا این پترنی که بهتون میگم رو برای این قسمت که پنجول داشته باشه، حالا نه قورباغه پنجول داره یا چی داره، میایم 3 بار این کاری که بهتون میگم رو تکرار میکنیم. یه دونه زنجیره میبافیم و توی این پایه یه پایه خوابیده میزنیم. یه دونه زنجیره میبافیم، یه پایه خوابیده. یه دونه زنجیره و یه پایه خوابیده. کار 3 بار انجام دادم و اینم از پنجول نیست، پای قورباغم. و ادامه بافتمون رو پایه خوابیده می بافیم تا انتها. حالا میایم پاهامون رو روی عروسکمون می دوزیم. روی رج 13 میشماریم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. دقیقاً زیر این قسمت سفیدمون پامون رو وصل میکنیم. خب اینم از قورباغه ما. خب برای بافت شلوارش ما به 2 تا پاچه نیاز داریم. پاچه شلوار. کارمون رو با 8 تا زنجیره شروع میکنیم. سر و ته زنجیره ها رو به هم وصل میکنیم با یه پایه خوابیده و بعد یه دونه پایه کوتاه و یه دونه افزایش توی رج بعد انجام میدیم. در انتهای این رج ما باید 12 تا پایه داشته باشیم. با همین 12 تا پایه 4 تا رج میبافیم. میایم با یه پایه خوابیده این 2 تا پاچمون رو به هم وصل میکنیم. 3 تا پایه کوتاه و یه دونه افزایش رو 6 بار تکرار میکنیم. در انتهای این رج ما 30 تا پایه خواهیم داشت. با همین 30 تا پایه 4 رج میبافیم. خب شلوار ما به این شکل حاضر شد. فقط مونده که این بنداش رو ببافیم. برای بنداش میام یه دونه پایه خوابیده میبافم و 13 تا زنجیره میزنم. 10 تا پایه میشمارم و به این قسمت وصلش میکنم. 8 تا پایه خوابیده میبافم و دوباره 13 تا زنجیره میبافم، وصل میکنم به پشت کارم به این شکل. اینم از شلوار ما. خب اینم از قورباغه دست دراز ما. یه داداش پیدا کردن که با هم دیگه میتونن حسابی بازی کنن. میتونن اینجوری دستاشونو بدن به هم. بعد یه قلب درست کنن. یه قلب درست کردن، گوگلی شدن. اینم از قورباغه های عاشق دوقلوی ما. دستاشونو دادن به هم، آلیسا بازی میکنن. دنیای قورباغه ها و عروسک ها این داره به اون میگه که تو رفتی از رو لباس من خریدی، من اول خریدم. اونم به این میگه من اول خریدم. تو از کجا میدونی؟ بای بای.